ارسال همزمان 3 ماهواره با ماهواره بر سیمرغ برای نخستین بار. سیمرغ در این پرتاب توانست ماهواره مهدا و 2 نانو ماهواره کیهان 2 و هاتف 1 را با موفقیت از پایگاه فضایی امام خمینی در مدار قرار دهد. ماهواره بر سیمرغ به نوعی در واقع ارتقا یافته خانواده سفیر هست و از 4 موتور کلاستر شده یا خوشه بندی شده سفیر داره استفاده میکنه. در واقع بستریه و یک پلتفرمیه که در آینده ماهواره‌برهای بزرگ ما مثل سریر که تا وزن بالای 1 تن رو میتونن حمل کنن، بر مبنای فناوری‌هایی که در سیمرغ داره توسعه داده میشه میتونن در واقع توسعه داده بشن. این موفقیت امکان جدیدی را برای متخصصان صنعت فضایی در زمینه ارسال ماهواره‌ها در مدارهای دیگر در اختیار آنان قرار میدهد. اولین بار تزریق چنگانه در حوزه فناوری فضایی کشور به ثبت رسید و هم ماهواره‌بر تونست به مداری با ارتفاع اوج 1110 کیلومتر، یعنی اولین بار ما ارتفاع 1000 کیلومتری رو تونستیم رد کنیم. با پرتاب 7مین ماهواره‌بر سیمرغ، فناوری نوینی در زمینه ارسال ماهواره‌های مختلف در اختیار صنعت فضایی قرار گرفت. پرتابگرای سوخت مایع در قیاس با سایر پرتابگرا به لحاظ اون پیلود و اون جرمی که میتونن حمل بکنن برای ما بسیار استراتژیک هستند و ما لاجرم برای رسیدن به اجرام بالا باید رو این مسیر حرکت بکنیم و خب به هر حال این اتفاق سبب تثبیت این موفقیت و این موقعیت برای کشور ایران شد. صدای غرش سیمرغ این بار در حالی که قرار 3 ماهواره مهدا، هاتف 1 و کیهان رو با خودش حمل کنه و اونها رو در مدار زمین قرار بده، در آسمان کشورم و در فضای لایتناهی طنین انداز شد. عباس رسولی، خبرگزاری صدا و سیما.